یک نوع دیگه از افسردگی که میخوایم دوستان روی روشنی بندازم در جمع از افسردگی ها با نوع آخرین نوعش میرسیم دوستا، افسردگی دو قطبی است که گاهی خود دو قطبی یا بایپولر به عنوان یک اختلال مستقل هم مطرح می شود، در بین بحث‌های روانشناسی مطرح است. یکی چگونه یک اختلال است، چند نوع است، چه علائم داره و چگونه ما این را با بقیه افسردگی ها بشناسیم یا تفکیک بکنیم، این بحث امروز ماست که رویش میخوایم به وضاحت و تفصیل صحبت بکنیم و بحث داشته باشیم. بله دوستان، اختلال دو قطبی یکی از مهمترین، جدیترین و محتاط‌ترین انواع از افسردگی است. یعنی این چیزی است، این اختلال است که ما گاهی اوقات حتی بسیاری از روانشناسان، اونایی که مثلا در بخشای خاص کار میکنه، حتی علاقه نداره با این ازان کار کنه. میگه خب این بایپولر است، نه بایپولر باشه، با فلانی خان یا بسمدانی خان بره یا با خانم فلانی بره کار کنه. یک ویژگی اختلال است که خلق فرد و مود فرد بسیار زیاد متفاوت است. یعنی گاهی اوقات بسیار بالا و گاهی اوقات بسیار پایین میشه. یعنی گاهی اوقات این فرد به مانیا میره، به شیدایی میره، به مستی میره و گاهی اوقات فرد به افسردگی و خمودی و جمودی میره. این بایپولر است، یعنی دو چی داره، سو داره، دو لبه است. شمشیر یا چاقو تیغش مثل تیغ دو لبه است، هر دو چی داره متاسفانه. در گذشته ها برش شیدایی یا مانیا هم نام مانده بود، ولی در بحث‌های جدید زیاد مانیایش مستقل نمیبینه و آرام آرام مشترک به بحث میگیره و مشترک سرش کار میکنه. علائمش بین افسردگی و شیدایی متغیر است. یعنی زمانی که در مود شیدایی میره، مست میشه، با انرژی میشه و امثال همه چیزها را پیدا میکنه و زمانی که به بود افسردگی میره، امو نشانه هایی که ما معمول در افسردگی داریم، بیمیلی و لذت نمیبره و خوابش مختل میشه و اشتهاش مختل میشه و امثال موارد را پیدا میکنه. و در شیدایی که میره زیاد کار میکنه، خواب نمیکنه، زیاد گپ میزنه، زیاد آرایش میکنه، زیاد انرژی پیدا میکنه، زیاد میگرده، زیاد به مسائل جنسی میپردازه و امثال موارد. و این حالت که است، یعنی حالت مانیا و افسردگی، یعنی شیدایی و غمگینی در طول سال در گردش است. یعنی یک چند هفته یک رقم است، یک چند هفته دیگر رقم است. یعنی به این شکل نوسان داره، مثل جمع باره نوسانی پیش میره. یعنی گاهی به مود مانیا میره، گاهی به مود شیدایی چی میره، افسردگی. در این افسردگی خطر خودکشی بسیار بالاست. یعنی این افسرده ها معمولا خود از بین میبرن. اینها به دوا معمولا خوب میشه. معمول درمان ما، معمول که زیاد ما درمان میکنیم، این اجزای ما را روانشناسان کلینیکی ما زیاد به دارو با این افراد میپردازه و اخیراً باور، یعنی آخرین اطلاعات، یعنی منظورم از اطلاعات 2023 نه ولی به اطلاعات 2022 است که در مقالات زیاد باور زیاد از روانشناسایی است که اختلال دو قطبی شبیه به شکر است، بیماری شکر. یعنی کسی که دچار اختلال دو قطبی است باید همیشه و همواره دارو بگیره و امی حالت خود، امی مود خود توسط دارو مثل شکر کنترل کنه تا آخر عمر. بایدی برنامه و پروسه را پیش ببره و در کنارش مشاوره هم به خاطر مهارت و بعض مواردش گرفته بره.